بیننده های عزیز و گرانقدر برنامه تاریخ و فرهنگ مردم افغانستان، درود خدمت شما تقدیم میکنم. با امید صحتمندی و سلامتی و شادکامی شما عزیزان، اینک چهارشنبه فرا رسید، ساعت یک بعد از ظهر به وقت تورنتوی کانادا هست، با تقدیم برنامه 150 تاریخ و فرهنگ مردم افغانستان در خدمت شما قرار دارم. و اما قبل از همه باید متذکر شدم که اینک ما در سالی 7 سال نشراتی تلویزیون جهانی امید 24 قرار داریم که به این وسیله این سالگرد 7 نشرات و فعالیت های رسانه ایشان و آقای خالد و فرزند برومندش امید خالد و همسر گرامیشان فخریه خالد تبریک عرض میکنم و آرزوی موفقیت های بیشترشان در راه رسانه داری و تنویرگری و اطلاع دهی برای مردم عزیز ما آرزومند است. دوستان گرامی، امروز تاریخ اول ماه دسامبر سال 2021 میلادی است و تا برنامه هفته گذشته در مورد مرگ تیمورشاه دورانی، عیاشی ها و زنبارگی هایش و بالاخره فرزندان متعددش که از خیش باقی مانده بود و اولین نشینی شاهزمان فرزندش و دردسرهای صحبت های داشتیم و گفتیم که متاسفانه تعدد زوجات، تعدد اولاد با وجود میاره و آورد و این تعدد یا تعداد زیاد فرزندان نتونه دردسر فی مابین خود برادران صدوزایی بلکه دردسر بزرگ برای مردم افغانستان هم بار آورد. ای که عرض کرده بودم بالاخره شاهزمان خان در آغازین پادشاهی خودش که در بالای سر کابل بر اورنگ قدرت نشست، به خاطری که از جنجال ها و رقابت ها و دشمنی های برادران متعدد خودش یا شاهزادگان صدوزایی فارغ شوه و مشوره و تدبیر عده ای از درباریان آگاه، مجموع این شاهزاده ها را به زندان بالاحصار افکند که تعدادشون در حدود 34 نفر میشد یا 33 نفر. از این جمله گفته بودیم که دو برادر شاهزمان خان، همایون و محمود، در کابل نبودن، یکیش حاکم هرات بود، یکیش حاکم قندهار و مدلیل از حبس و زندانی شدن نجات یافتند. و اما تا آخرین روزهای پادشاهی زمان خان، بخصوص محمود برادر بسیار قدرت طلب خودش، مایه فسادها، مایه خیانتها، تمازگیریها، وابستگیها و اجانب شد و تا بالاخره شاهزاده همایون دو مرتبه در قندهار اعلان پادشاهی میکنه، در حالی که برادرش عملا و رسما در کابل بر اورنگ پادشاهی نشسته. خب این که برادران با شاهزمان خان با پادشاه چی کرد و شاه با برادران، باید عرض بکنم که ابتدا شاهزمان خان خواست از در مسالمت و مماشات پیش بیاید با این دو برادر قدرت طلب خودش، فرامین نوشت مداراگرانه و محبت‌آمیز مبنی بر اطاعت ای دو برادر از پادشاه. ولی این فرامین یا نامه های رسمی شاهزمان خان هیچ جواب نیافت. هر دو برادر حتی خود زحمت ندادن که
و نامه های برادر حاکم خودشان جواب ارائه بکنند. علاوه از او دو مرتبه هم شاهزاده همایون جرأت کرد که در قندهار اعلان پادشاهی کند، تا ای که بالاخره پس از کش و قوس و پس از لشکرکشی ها و فرار ها و گریز ها دستگیر میشن و بالاخره از دو چشم نابینا ساخته میشه به امر شازمان خان و بالاخره در محبس میشه. چون عرض کردم که همایون و محمود که دو برادر جا طلب و قدرت طلب شازمان خان بودن، مخصوصا همایون که فرزند بزرگ تیمورشای درانی بود، خود مستحق پادشاهی پس از پدر خود میدانست و پادشاهی شازمان خان اصلا نمیپذیرفت و در برابر برادر تمکین نکرد تا مدت ها. در قدم اول شادمان خان ناگزیر شد در امو اوائل سلطنت خودش که به طرف قندهار لشکرکشی بکنه. خب لشکری از کابل به طرف قندهار میره در یک محله به نام باغ بابرو فی ما بین غزنی قندهار جنگ مشتعل میشه فی ما بین دو برادر. دو برادر شما چی میکنین که بین دو نیرویی که اکثریت قاطع اونها را جوانان دهقان و پیشور و بیچاره وطن ما تشکیل میده، چون شاهان سدوزایی و بارگزایی در تمام جنگ های خودشان از نیروهای مردمی که توسط فیودال ها جمع میشدن و در نظام عسکری و در جنگ های موقتی شامل میشدن تشکیل میده، پس قربانی ها را هم همین نسل متحمل میشود. در اینجا پاینده محمد خان که رهبر قبیله بارکزایی بود از جمله همکاران نزدیک احمدشاه عبدالی، تیمورشاه درانی فرزند احمدشاه و همچنان از جمله همکاران نزدیک زمانشاه، این در این قوای جانب کابل و قندهار حضور داره، با تدبیری که انجام میده جنگ بدون خونریزی زیاد، البته بدون اینکه زیاد دوام کنه، پادرمیانی میکنه و خاتمه میبخشه. و یا به معنی دیگر که همایون در این جنگ شکست میخوره و فرار میکنه به طرف بلوچستان. اما شازمان خان در اینجا برادر جنگجوی خوده و برادر شکست خورده خوده تعقیب نمیکنه، که از نظر اصول جنگی و سیاست های مدبرانه باید دشمن شکست خورده خود تعقیب و دستگیر میکرد در زمان تا کاملا خاطرش جمع میشد، چون این کاری انجام نداد. بنی دلیل بود که یک تعداد تحلیلگران و سیاستگران از زمانشاه انتقاد میکنند عدم تعقیب همایون تا به آخر، میگن از جمله اشتباهات بزرگش بود. بعدا همایون از بلوچستان به هرات نزد برادر دیگه خودش محمود که هم تاج و تخت پادشاهی میخواهد مراجعه میکنه، و در این وقت از دو برادر با هم دست یکی میکنن، باز دست به جنگ میزنن علیه زمانشاه. وقتی زمانشاه به ضد از اینا لشکرکشی میکنه، ضعف و ناتوانی خود محمود و همایون احساس میکنند. محمود که مدعی تاج و تخت هست و همچنان همایون، یک نامه عذرانه و در واقع تکتیکی عنوانی شادمان خان نوشته میکنند، معذرت خواهی میکنند و ظاهرا به اصطلاح گردن هر مسئول نشان میدند، که باز هم شادمان خان اشتباه دیگه را مرتکب میشه و این نامه را که در واقع شیطنت آمیز و تکتیکی بوده میپذیره و برمیگرده به کابل. بمی دلیل است که
شازمان خان در این زمان که خودش آدم مدبر است، شجاع است و آرزو داره که سرزمین های امپراتوری پرکلان خود حفظ کنه از چنگ دشمنان، اما مرتکب اشتباهات متعدد میشه با برادران خودش. و اشتباه دیگه شازمان خان از نظر سیاسی و تاریخی بود که قیصر فرزند 7 ساله خود که با عنوان ولیعهد هم تعیین کرده این حاکم قندهار تعیین میکنه. با شما عزیزان تصور بکنیم که یک کودک 7 ساله چگونه میتونه حاکمیت کنه و چگونه میتونه یک ایالت مهم و بزرگ کشور اداره بکنه. خب طبعا در سایه و در پناه تدبیر بعضی از شخصیت های دیگه این نفس میکشه که بازم از نقطه نظر اصول و اصول مردم داری و دولت مداری کار بسیار عقلانه نبود. همین تعیین کردن ولیعهد قیصر و تعیین کردن این کودک 7 ساله به عنوان حاکم قندهار یک بار دیگه هم دو برادر شازمان خانه محمود و همایون تهدید میکنه و ناراض میسازن. اینجاست که شازمان خان وقتی نامه عذرانه برادر قبول میکنه و ظاهرا میبینه که دو برادر شکست خورده هستند با کابل برمیگرده و لشکرکشی میکنه به طرف پشاور. تا البته تا اون زمان پشاور هم جز قلمرو امپراتوری افغانستان به طرف پشاور تا از اونجا به طرف پنجاب حرکت کنه، چون در پنجاب هم شورش ها و بی اطاعتی ها از دولت مرکزی وجود داشت. می خواهی از پشاور به طرف پنجاب بره و شورشان سرکوب کنه و این سرزمین و قلمرو خود آرامش ببخشه و برگرده به کابل. در این وقت است که از کده بودیم تای برنامه قبلی هم که استعمار انگلیس در شبه قاره انجام گرفته و آرزو داره آیست آیسته قدم به قدم از جنوب هند به طرف شمال حرکت کنه. و این در حالی است که شازمان خان هم میخواهد قدم به قدم از شمال به طرف جنوب حرکت کنه. حتی در نظر داشت تا دیلی فتوحات خود ادامه بده. این چیزی بود که به هیچ صورت به مذاق استعمار انگلیس برابر نبود. بنابراین با توانمندی های مالی و نظامی و استخباراتی که انگلیس ها داشتن با تمام قدرت در صدد خونسازی حرکات شازمان خان رفتن. انگلیس ها در این زمان چند کارت بازی یا چند امکان معصر به اختیار خودشان داشتن علیه شازمان خان. یک نشنالیست های پنجابی را همیشه تحریک میکرد با اشکال مختلف علیه دولت مرکزی افغانستان و همچنان فتیالیش های قاجار پادشاه ایران هم توسط سفیر و جواسیس کارکشته خودش و همچنان توسط شخصیت های متنفذ دربار قاجار کنها را تطمیع میکردن به صورت رنگ و رنگ توسط از اینا تحریکات با وجود میاوردن علیه شازمان خان که طی برنامه گذشته هم تذکرات دیگه داشتیم. همچنان وسیله دیگه که به اختیار داشت او شهزاده های قدرت طلب سدوزایی بود در داخل افغانستان و فیوداله های بزرگی که همیشه میخواهند قدرت باشند. این عوامل موجب می شد که شازمان خان در هر قدم دچار سراسیمگی ها، دچار سرکردانی ها شود و گاهی به جنوب، گاهی به شرق و گاهی به غرب لشکرکشی بکنه. و گفته بودیم که یک عامل دیگه هم موجب پریشانی های دولت شازمان خان شد. او موقعیت و موضع‌گیری پادشاه بخارا بود در زمان. پادشاه بخارا هم میخواست از این وضعیت ناخوشایند و ناهنجاری که در افغانستان به وجود آمده بود سوء استفاده بکنه و به طرف
جنوب دریای آمو حرکت کنه و خود را بلغزانه. پس شازمان خان رئیس پادشاه و رئیس پادشاه یک دولت مرکزی در سرتاسر افغانستان ناگزیر بود که در برابر امیر بخارا هم استادگی بکنه و لشکر بفرسته. پس میبینیم که در اینجا مشکل پادشاه افغانستان چند بود پیدا میکنه و هم پریشان نگاهش میکنه، هم مخمسه ها احاطش میکنه و هم لشکرکشی های متواتره که همه پرخرج میکنه، هم پرتلفات از نظر جانی و هم پرخرج از نظر اقتصادی و استقرار نمیافه. تا 9 سالی که پادشاه است اصلا در بالای سال کابل استقرار درست نداره. بالاخره امایون که گفته بودیم با محمود همیشه موجب دردسر پادشاه می شدن، در یکی از برخوردهایی که در یک محل به نام لیه صورت می گره، قصبه لیه، در اینجا دستگیر میشه از طرف پیروان یا کارمندان دولت زمانشاه و با دستور زمانشاه هر دو چشمش از کاسه سر یا به اصطلاح از هر دو دیده محروم نگاه میشه، یعنی دو چشمش از علاقه کشیده میشه. این سرنوشت دیده که بعدا خود زمانشاه با او مواجه شد که به دستور محمود برادرش هر دو چشم زمانشاه هم از حدقه برکر کشیده میشه و به عنوان نابینا در حبس نفتند. این سرنوشت همایون بود که بالاخره نابینا میشه، به کابل میرنش و به زندان نفتند و شازمان خان تا حدود زیادی از نویه ای برادر خودش خاطرش جمع میشه و میمونه محمود. حال محمود که از جمله دشمنای سرسخت و قسم خوردی برادر هست، ای همیشه در التهاب رسیدن به قدرت میسوزن، خود به آب آتش میزنن و سر سازش با شازمان خان نداره. ای که پروای مردم نداره یک امر مثلا است، ای که خدمتی برای مردم افغانستان در هرات یا قندهار یا جای دیگه انجام داده میتونه بازم موضوعی است مسلم و آشکارا، ولی تمام همه غمش بیست که باید پاش به کابل برسه، بالای سال اشغال کنه و پادشاهی خود ایران بکنه. به این دلیل گاهی با فیودال های قندار، هرات، فرا و نواحی غرب هم دست می شد و گاهی هم به دربار قاجار ایران پناهنده می شد و از اینا کمک می خواست علیه برادر خودش. که گفته بودیم نخستین حرکت وابستگی سیاسی به بیگانه ها از اینجا آغاز میشه و محمود در واقع مرتکب خیانت بزرگی در تاریخ افغانستان میشه که راه وابستگی و غلامی را به بیگانه ها در واقع باز میکنه. در اواخر سال 1898 میلادی است که شازمان خان یک بار دیگه تصمیم میگیره که به طرف پنجاب لشکر کشی کنه، چون در پنجاب باز هم شورش ها آغازیدن گرفته و شازمان خان نمیخواه که پنجاب از کف بره. به اون دلیل بسیار جدیست به طرف در حراست و حفاظت قلمروهای شرق افغانستان. پس به این سبب این وقتی است که در همین سالهای 1898 که قیصر همین فرزند کوچکش از قندهار به هرات حاکم هرات واقع شد و در این وقت است که محمود بار دیگه از فرصت استفاده کرده در برابر امی ولیعهد شازمان خان که پسر کوچکی است در هرات باز هم دست به اقدام نظامی میزنه و در این اقدام باز هم به شکست مواجه میشه، چون شخصیت های جنگی و نظامی شازمان خان با این کودک ولیعهد هنوز هم هستن. با تدبیر و تلاش همی ها محمود باز هم به شکست مواجه میشه، این بار به طرف کاشان فرار میکنه و از کاشان بالاخره
به دربار ایران باز هم پناهنده میشه. و فتحعلی شاه قاجار هم از محمود فراری حمایت میکنه، این را به دربار خود میپذیره و او طرف هم استعمار انگلیس فتحعلی شاه قاجار را تطمیع کردن و مجبورش ساختن که بر ضد حکومت مرکزی افغانستان یا بر ضد شاه زمان خان همیشه توطئه بریزه. پس میبینیم که علی شاه قاجار از محمود حمایت میکنه و امی حمایت ها از محمود سدوزایی و خصومت علیه حکومت مرکزی موجب میشه که سوء استفاده های بعدی بزرگتر شود از جانب انگلیس و از جانب ایران همچنان، یعنی از دو سمت افغانستان زیر فشار قرار میگیرد. همین بود که پادشاه ایران با تهیه مرد و مال و کمک های نظامی پشت سر محمود استاد میشه و باز امیر تحریف میکنه که به طرف هرات حرکت کنه به ضد قیصر. در این جنگ هم که تقریبا دومین سومین تلاش نظامی محمود هست، باز محمود در ایران شکست میخوره و این بار به طرف بخارا فرار میکنه. و گفته بودیم که در بخارا پادشاه بخارا هم چشم طمع به سرزمین ما، سرزمین افغانستان داره که تا اون زمان البته هنوز هم افغانستان به نام خراسان یاد میشه. محمود وقتی که به دربار پادشاه بخارا پناهنده میشه، در اینجا شاه زمان خان به صورت رسمی و کتبی استرداد یا فرستادن برادر خود به کابل از پادشاه بخارا تقاضا میکنه. وقتی محمود مطلع میشه از بخارا فرار میکنه، باز هم به ایران میره. یعنی همیشه این در تپ و تلاش و التهاب منفی و عجیبی هست این مرد ناکاره و نالایق، باز هم به ایران پناهنده میشه و از ایران باز هم تحریکات ادامه پیدا میکنه علیه دولت مرکزی افغانستان و سلطنت‌دوری زمانشاه. در این زمان یک بار دیگر یک سری تحرکات از طرف انگلیس ها در پنجاب آغازیدن گرفته پس از شاه زمان خان، پنجابی ها را شورانیدن پس از حکومت مرکزی. خب گفتیم که شاه زمان خان بسیار جدی بود در برابر حراست و حفظ سرزمین های شرق افغانستان. در این زمان با آن که دشمن های دیگه هم از غرب و شمال متوجهش هست، ناگزیر میشه بازم قشون به طرف پنجاب بکشانه تا این شورش و توطئه را در پنجاب خونسا کنه. و حتی در این وقت در نظر داشت که از پنجاب تا دیلی هم بتازه. و بالمقابل استعمار انگلیس تمام تلاش خود به خرج میداد تا از حرکت شاه زمان خان از شمال به جنوب جلوگیری کنه. ببینید یک تقابل بسیار خطرناک و عجیبه در اینجا با وجود میاد که انگلیس ها عرض کردن با تمام امکانات بخصوص استخباراتی و مالیشان جلوه هر نوع حرکت زمان شاه میگرفتن، نه تنها جلوه میگرفتن بلکه قدم به قدم به داخل دربار، به داخل افغانستان و به ضد شاه زمان خان نفوذ بیشتر میکردن و موفقیت هایی را به دست میآوردن. مثلا در پنجاب که افراد و اشخاص و عناصر قدرت طلب و دشمن شاه زمان خان که داشتن، ولی در غرب افغانستان در ایران هم کسی را به نام مهدی علی خان از خود ایران، یکی از درباریهای قاجار، از خود ساخته بودن. و همچنان سر جان مالکم سفیر و نماینده نیز در اونجا و ده ها جاسوس پرقدرت دیگر، توانمند دیگر در دربار قاجار ایران داخل فعالیت های ضد شاه زمان خان بودن. حال دوستان گرامی شما تصور بکنیم که چقدر موضوع با رنج پر دردسر پیچیده و خطرناک میشه. در اینجا شاه زمان خان بازم ناگزیر است که اقدامات نظامی داشته باشد و در هر طرفی با کلاش خود بکشاند و
برای نجات پادشاهی خودش و سرکوب دشمنان خودش، برای حفظ سرزمین های تحت قلمرو خود همیشه در تلاش بوده. این در حالی بود که در درون افغانستان و حتی در درون دربار هم افراد و عناصر مخالف و دشمن خود داشت. خب با آن هم شادمان خان در ظرف 9 سال پادشاهی خودش هیچ آرامشی نصیبش نشد و هیچ نوع کار خدماتی در راه ترقی، پیشرفت، آبادانی و سعادت مردم انجام داده نتونست. ولی در این زمان تا جایی که ثبت تاریخ شده در قسمت آبادانی بعضی از بناها هم یا عمارتها تلاش کرد. در اون حالت هم یکی از عمارتهایی که در اون زمان از خود یادگار گذاشت یعنی بنا کرد، عمارت قصر چهل ستون کابل بود در شرق کابل که در یک محل سرسبز که از دامنه های چهاردهی کابل میشه و قصر بسیار شکومن و بسیار زیبا آبور کرد که در این وقت و زمان شخصیتی به نام مرزا لال محمد خان عاجز هم طبیب دربار بوده و هم شاعر دربار. این در مورد قصر دارلمان هم در سروده های خودش یاد کرده، ببخشید قصر چلستون در سروده های خودش یاد کرده و زیبایی هایش گفته. مثلا در یک جای میگه که به امر شاه همان خانه خاص قدیمی که جانسار خطابش بود، که جانسار خطابش بود به سلک غلامان به سمت شرقی بالا حصار قلعه کابل بنا نمود، بنایی که سر کشیده به کیوان، عمارتی چه عمارت چهل ستون رفیعه که بی ستون بود آنجا ز جمع سایه نشینان. ای اوصاف چهل ستون بود در اون زمان که لال محمد خان عاجز در این مورد سروده. حال در اینجا از جانسار خان نام گرفته شده. اگر شما زیان باید داشته باشید در همین برنامه هفته گذشته از جانسار خان یاد کردیم، گفتیم در ابتدا این یک آدم یک ماست فروش عادی بود از چهارآسیای کابل، همه روزه بانگی بالای شانهش قیماق و ماست به شهر کابل می آورد و توزیع می کرد برای فروش می رسد و همچنین به بالای شهر کابل. و گفتیم که یک روز از روزها نظر تیمورشاه درانی می خوره به یادم، چون آدم جسیم و خوش قیافه و رسا بود، لذا تیمور درانی ای را به بالای سار جلب میکنه و میگه که در اینجا خدمتکار باشه و زمانشاه بعدها ای را دوام بالا میکشه، بیشتر بالا میکشه و قدرت بیشتر برش میده. در اینجا لال محمد خان عاجز وقتی از جانسار خان یاد میکنه و میگه که همون خانزاد خاص قدیمی منظورش همین جانسار خان است که شاه زمان خان مسئولیت امور ساختمانی قصر چهل ستون با عهده‌اش میگذارد. و همچنان گفته شده که یک قصر دیگه جور میکنه شاه زمان خان به نام قصر چوبی که دیوارهای این قصر مزین بوده، از یعنی منقش بوده، نقاشی شده و بسیار دلچسب و بسیار جذاب و از 6 جهت این قصر به بیرون باز میشده، یعنی در و دروازش که شاه و درباریان باید طبیعت سرسبز و زیبای بیرون از هر نقطه داخل این قصر نگاه کرده بتانه. ولی ای که این قصر دقیقا در کدام محل بالاحصار یا بیرون بالاحصار بنا شده گم مونده. از قصر چوبی گفته شده که شادمان خان ساخته، اما ای که دقیقا در کدام محل بوده تا می لحظه نمیدانیم. خب دوستان عزیز، قصر سازی درد ملت هیچ وقت دوام نکرده و نمی کنه. یقینا هر کاخ و قصری که ساخته شده مسلمان برای پادشاه زمان ساخته شده که باید لذت ببره، باید آرگاه و بارگاه بلندی داشته باشه یا پول بسیار گزافی به ساختمان این قصور به مصرف برسه، ولی برای مردم عزیز ما هیچ نوع اثر مثبتی نداشته و نداره. به این دلیل عرض کردم که زیاد مردم ما به لب نان، به آرامش،
به پیشرفت و به ترقی نیاز داشتن و دارن که پادشاهان صدوزایی و بارکزایی متاسفانه هیچ دستیدگی کردن یا نتانستن یا نخواستن. در زمانی که انحصار قدرت دولتی به دست رهبران دو قبیله متنفذ افغانستان یا دو قبیله متنفذ قندهار قرار گرفت، قبیله صدوزایی و قبیله بارکزایی، اینها تمام پادشاهی و حکمرانی خودشان در عیاشی، در سرکوب مردم و در خوشگذرانی ها، در رقابت ها و جنگ ها سپری شد. هیچ زمانی حتی وقتی که مثلا بعد از محمود فرزند تیمورشاه دورانی رهبران قبیله بارکزایی به سر قدرت می رسند، حتی آنیا هم مثلا امیر دوسمت خان در بار دوم 20 سال کامل امارت یا پادشاهی میکنه، ولی در ظرف 20 سال یک قدمی که به سود مردم ما تمام شود و با آبادی کشور ما منجر شود و روشنی و ترقی و آسایش به وجود بیاره نتوشه. توتعه کرد، زنبارگی کرد، تعداد فرزندانش خیلی زیاد شد و زنباره بود و سایر حرکاتی که باز هم هیچ کدامش به سود مردم ما تمام نشد. این بدبختانه امون مصیبت های تاریخی بود که نصیب مردم ما در تاریخ معاصر کشور باشد و تا امروز این مصیبت بزرگ ادامه داره. یعنی وقتی کسانی یا بخصوص جوانان سوال مطرح میکنن که این افغانستان چرا همطور است؟ چرا تا این حد بیچاره است؟ چرا عقب مانده؟ حتی کشورهای دور و بر افغانستان تونستن به جایی برسن، آبروی کمایی بکنن و دستشان به تا حد پیشرفت های صنعتی یا نظامی یا اقتصادی برسن. ای چی معجزه است که سرزمین افغانستان یا مردمش هر روزی که سپری میشه در بحر بیچارگی و بینوایی و ناتوانی و بینوایی غرق میشه؟ بینندگان گرامی، دلایل عمده این بدبختی های امروز باید ما در گذشته های تاریخی جستجو کنیم، از او جمله همین داستان مربوط به قدرت رسیدن شاه زمان خان، اختلافات، لشکرکشی ها، خونریزی ها، تلفات و دخیل شدن دست بیگانه ها در امور حیات ما، بخصوص استعمار کار کشته، یا همه دوامدار شد در کشور ما، دوام پیدا کرد. هر امیری که آمد در رقابت با اعضای خانواده خودش به صورت بسیار نابخردانه به طرف بیگانه ها دست راست کرد، پناه بود و کمک خواست. این کمک خواستن ها و پناه جویی ها از بیگانه ها مسلماً نتایج بسیار بسیار ناگوار سیاسی به بار آوردن و به بار میاره، چون هیچ دولتی، هیچ قدرتی کمک بلا منازعه و بلا ایواز و صادقانه و بدون هدف انجام نمیده. پس اگر قاجار ایران به محمود کمک میکرد روی مطالب و مقاصد سیاسی خودشان و مقاصد استعماری بود که بالایشان نفوذ داشت، و اگر بعدها امیران خانواده بارکزایی در ناتوانی ها و در بیچارگی ها و رقابت های فیلم و بین اعضای خانواده خودشان و بین برادران ناتوان می شدن و استعمار انگلیس در جنوب افغانستان پناه می بردن و کمک می خواستن، پس استعمار انگلیس که ذاتاً خواستش، مقصد و هدفش دسترسی به دیگر سرزمین هاست و استثمار ملت هاست و آبادسازی خودش است و ایران سازی دیگران است، این هر کمکی که می کرد یا به هر امیر
این قبیله وقتی پناه می داد این زیر کنترل و زیر نظارت می گرفت، ترقیم می کرد، تربیت می کرد در روز مبادا. و تا بسیار وقتها دو سه رقیبه در یک زمان نگه می داشت در چنگ خودش و تحت کنترل خودش، که اگر یک امیر دست نشانده دست از پا خطا کنه یا به ضد ارباب انگلیسی خودش خامخواه اقدامی انجام بده، حریف یا رقیب دیگر از کلبه و کاشانش بیرون بکشه و به حیث امیر جا به جای کنه در افغانستان. این تکتیک های استعماری بود که یا در اون زمان کمتر درک می شد، شناخته می شد، و یا اگر می شد بازم وجدان و نفس چنین عمرای دست نشانده بسیار به سهولت می پذیرفت، دست نشاندگی را قبول می کردن، حتی تجزیه افغانستان باکی نداشتن، چنان که روی همی بیباکی ها و عدم عشق به میهن، عشق به منافع ملی، عدم ای صفات بود که امپراتوری بزرگ احمدشاهی قدم به قدم تجزیه می شد، تقسیم می شد و بالاخره یک افغانستان به این نقشه امروز باقی میمانه و بس. و این نقشه کوچک و این جغرافی کوچک که باقی مانده هنوزم که هنوز است، استعمار شرق و غرب و قدرت های تمام، قدرت های جهانی، همسایه ها در صدد تجزیه و تقسیمش هستند. این در حالتی است که مردم، اکثریت مردم ما غرب به فقر و بیچارگی شدن، ناتوان شدن، کشته ها دادن، جنگ ها کردن، خون ها ریختن به این امید که فردای ما بهتر شد. اما با سوار شدن افراد و عناصر ناباب، خائن پیشه، وطن فروش و اختلاسگر و زرندوز، مسیر قربانی ها، مجادلات و مبارزات مردم عزیز ما به کجروها رفت، تغییر کرد. روز به روز بیشتر ما دچار مصائب بیشتر شدیم و رهبران بیننگ و بیغیرت و نالایق نصیب ما شد که در زمان خود ما در همین عصر زمان دیدیم که حالا ما 100 سال یک و نیم صد 200 سال قبل چی ما در نظر بگیم، امروز وقتی ما در نظر بگیم در همین عصر زمانی که تقریبا نسل جوان ما بیدارتر شدن، آگاهی های سیاسی مردم ما بالا رفتن، جدیت و شجاعت شما هم ثابت شد در میدان های جنگ و مبارزه و وطن خواهی، ولی بازم میبینیم دو چشم ما میبینن که چطور عمرای دست نشانده را به نام رئیس های جمهور میارن بالای سر ملت ما، نصب میکنن، تحلیل میکنن. و این رئیس های جمهور دست نشانده و نصب شده دیده و دانسته به صورت آشکارا و خائنانه چطور به ضد منافع ملت ما کار میکنن و روسیایی ابدی را میپذیرن. پس عزیزان بیننده، زمان این سرزمین نجات میافه و تا حدود البته روی سعادت خواهد دید یا یک نوع استقلال خواهد دید که در قدم اول سواد و دانش و آگاهی در این سرزمین پیاده شود. البته در این شب و روزی که یک رژیم خیلی خیلی متحجر و قرون وسطایی حاکم است ما انتظار نداریم، ولی باید در این جامعه بالاخره راه های حل و بیرفت پیدا شد، جستجو شد. اولین کاری که ما مد نظر داریم روشنگری هاست، باسواد سازی است، رفتن به طرف روشنگری ها و افشاگری ها و تقویت امور فرهنگی و فکری ماست. بعد در قدم دوم متحد سازی، متحد شدن، ائتلاف کردن، یکی دیگر پذیرفتن در داخل افغانستان و در خارج کشور و دوست و دشمن شناختن دقیقا و خودگذر بودن و صادق بودن در برابر آنچه که میگیم. به هر صورت دوستان عزیز، با امید آزادی و آبادی کامل افغانستان عزیز و با آرزوی رهایی مردم بیچاره و بینوا و در تنگنا مانده ما از این همه مخمصه های دشمن و دشمنان دوست ما و با آرزوی سعادت همه مردم افغانستان برنامه را پایان میتیم و تا هفته آینده چهارشنبه ساعت 1 که باز هم در خدمت شما هستیم با شما وداع میکنیم. شاد و سلامت باشید.